یادت میاد اون لحظه‌ای که خبر مهمی که منتظرش بودی بهت رسید و قلبت یهو هوری ریخت پایین؟ اون تپش قلب، اون عرق سرد رو پیشونیت، اون فکرای دنباله‌داری که شب و نصف شب بیدارت میکنن و میگن نکنه نشه، نکنه خرابش کنم. استرس حسیه که هممون تقریبا هر روز باش سر و کله میزنیم، حالا چه تو محیط کار، چه درس و دانشگاه یا توی خونه. خیلیامون برای از بین بردنش دکتر میریم و قرص میخوریم، بعضیامون براش میریم کلاس یوگا و مدیتیشن، یه سریمونم به کل نادیدش میگیریم. حالا چی میشد اگه میفهمیدی اون چیزی که فکر میکردی دشمنت و باید نابود بشه در واقع یه ابرقدرت درونیه که تو ازش بیخبری؟ سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوام با 3 تا راه حل رابطت رو برای همیشه با استرس عوض کنم. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چیه؟ دکتر کلی مکگونیگال، روانشناس سلامت و استاد دانشگاه استنفورد، کسیه که تو این سفر ما رو همراهی میکنه. نکته جالب در مورد دکتر مکگونیگال اینه که اون سالهای سال داشت به مردم میگفت که استرس شما رو میکشه. اون تو کلاس‌ها و کتاباش داشت به بچه‌ها یاد میداد که چطور از استرس دوری کنن و چطور با مدیریتش از زندگی خودشون اونو حذفش کنن، تا اینکه میاد جلوتر و میخوره به یه تحقیق علمی که کل باوراشو زیر و رو میکنه. اون تو سخنرانی معروف تد تاک خودش به این اعتراف میکنه که 1 دهه تمام داشته چیز اشتباهی رو به مردم میداده که هم ناقص بوده و هم براشون ضرر داشته. حالا اون تحقیقی که میخوره به پستش چی بوده؟ 8 سال تمام دانشگاه ویسکانسین روی 30,000 نفر بزرگسال آمریکا داشته یه آزمایشی انجام میداده، آزمایشی که سال 2012 نتیجهش میاد بیرون. این تحقیق فقط 2 تا سوال خیلی ساده از مردم میپرسیده. سوال اول، تو سال گذشته چقدر استرس تحمل کردی؟ جوابا کم، متوسط، زیاد. و سوال دوم، آیا باور دارید که استرس برای سلامتی شما مضره؟ جوابها بله، خیر. بعدش محققا اومدن 8 سال تمام این آدما رو گرفتن زیر نظر تا ببینن کیا میمیرن. مغز آدم از نتایج این تحقیق سود میکشه. نتایج نشون دادن آدمایی که استرس زیادی رو تحمل کردن 43% بیشتر از مردم دیگه در خطر مرگ قرار دارن. اما این فقط در مورد آدمایی درست بود که هم استرس زیادی رو تحمل کرده بودن و هم اعتقاد داشتن که استرس به شدت برای سلامتیشون مضره. ولی جالب ماجرا تو نتایج اینجا بود که آدمایی که استرس زیادی رو تحمل کرده بودن اما اعتقادی به اینکه استرس برای سلامتیشون مضره نداشتن، حتی آمار مرگ و میرشون از اونایی که استرس سطح وسط و متوسطی هم تجربه کرده بودن پایین تر بود. بذار خورده شفافترش کنم. مشکل خود استرس نبود، مشکل باور به مضر بودن استرس بود. این کشفه مثل بمب صدا کرد. فکر کردن به اینکه استرس مضره از خود استرس خطرناکتره. دکتر مکگونیگال میگه بدن ما آدما 2 جور جواب داره، 2 نوع جواب داره در مقابل استرس. بستگی به ذهنیتمون داره که کدوم یکی از این 2 تا جواب بدنمون باشه. حالت اولو بهش میگه ترد ریسپانس یا پاسخ تهدید. فکر کن قراره جلوی جمع خیلی بزرگی بری سخنرانی کنی. اگه پیش‌فرض تیم باشه که من استرس دارم و قراره همه چی خراب بشه و مردم قراره مسخرم کنن، بدنت همون موقع میره تو حالت جنگ و گریز. قلبت شروع میکنه مثل گنجشک زدن، کف دستات عرق میکنن، نفسات به شماره میافتن و رگای خونی بدنت یهو منقبض میشن. انگاری که تمام بزرگراه بدنت توی ترافیک سنگین یهو قفل میشه. این حالتی که دارم میگم تو طولانی مدت میتونه برای قلب و عروق خیلی مضر باشه. و اما حالت دوم که دکتر مکگونیگال بهش میگه چالش ریسپانس یا پاسخ چالش. برگردیم به همون مثال سخنرانیمون. این دفعه فرض کن تو نوع نگاهتو عوض کردی. استرس دوباره اومده سراغت، قلبت داره تند میزنه. منتها این دفعه برخوردت باش فرق میکنه. با خودت میگی خب قلبم داره تند میزنه به خاطر اینکه میخواد انرژی و اکسیژن بیشتری بهم برسونه تا من تمرکز بهتری داشته باشم برای انجام این سخنرانی. این حسه یعنی من آمادم. میدونی اینجا همچنان قلبت داره تند میزنه ها، منتها یه تپش و ضربان به درد بخوره که بهت داره انرژی میده. و مهمتر از اون اینه که اون رگای خونیت بسته نمیشن، منقبض نمیشن، باز باقی میمونن. این حالت از نظر فیزیولوژیکی خیلی شباهت داره به اون لحظات شادی یا شجاعت که بدنت به جای اینکه خودشو آماده کنه برای فرار از یه تهدید، داره خودشو آماده میکنه برای برنده
شدن، برای موفقیت. همونطوری که داری میبینی تفاوت این دوتا حالت فقط توی یه چیزه، اونم نوع نگاه خودت به اون ماجراست، نوع نگاهت به اون تپش قلبه، به اون استرسه. اینکه واکنش خودتو یه نوع ترس میبینی نسبت به یه تهدید یا یه نوع آمادگی میبینی نسبت به یه چالش. حالا بدنمون تو این اوضاع، تو این بلبشو میاد یه هورمون خیلی خاصی به اسم اکسیتوسین ترشح میکنه. این اکسیتوسین رو بهش میگن هورمون آغوش، هورمون عشق. دلیلش هم اینه که ما وقتی کسی رو به آغوش میکشیم یا با عزیزانمون مشغول گپ و گفتیم، این هورمون ترشح میشه. حالا کارش چیه؟ اون میاد به ما یه حس اعتمادی میده، یه حس صمیمیتی میده با طرف مقابلمون. حالا ممکنه برات سوال شه که این هورمون خیلی لطیف اجتماعی وسط معرکه استرس چیکاره است؟ دکتر مکگونیگال اسم اینو میذاره مکانیزم دفاعی داخلی استرس. اکسیتوسین وقتی ترشح میشه به شدت ما رو هول میده به طرف رابطه با دیگران. باعث میشه دلمون بخواد با کسی حرف بزنیم، با کسی درد دل کنیم، بهش کمک بکنیم یا ازش کمک بخوایم. این یعنی چی؟ یعنی بدن من داره بهم التماس میکنه که تنها نمون. یه خورده جزئی تر که بهش نگاه کنیم، اینجور مواقع غریزمون ازمون چی میخواد؟ غریزمون بهمون میگه برو یه جا خودتو قایم کن، برو تو غار تنهایی خودت در و پیکر رو ببند، پرده رو بکش، با کسی ارتباط نداشته باش، تنها باش. اما بدنمون دقیقاً نقطه مقابل اونه. بدنمون چی میگه؟ میگه برو با بقیه ارتباط بگیر، برو آدم خودتو پیدا کن، برو بشین با یکی گپ بزن، باهاش بگو بخند، باهاش از همین دردت، از همین استرست صحبت کن. پس استرس در مجموع ما رو موجود اجتماعی تری میکنه دیگه. خب این که خیلی خوبه. پس چطوری میتونیم با استرس طرح رفاقت بریزیم؟ چجوری میتونیم باهاش رفیق شیم؟ دکتر مکگونیگال میگه اینجا 3 تا راه حل خوب وجود داره که تو بتونی رابطت رو با استرس باز تعریفش کنی. از اول رابطت رو بنویسی با اون. راه حل اول میگه استرس رو با آغوش باز بپذیر و باز تعریفش کن. دفعه بعدی که علائم آشنای استرس اومد سراغت، اون تپش قلبه، اون عرق سرده، اون دلشوره ممتده اومد سراغت، به جای اینکه باش بجنگی و با خودت بگی ای وای دوباره شروع شد، یه لحظه مکث کن، دستتو بذار رو قلبت، سعی کن اون تپش رو حس کنی و به جای فکرای منفی خیلی آگاهانه برگرد به خودت بگو که این استرس نیست، این انرژی بدن منه که داره سعی میکنه منو آماده کنه برای برخورد با این چالشه، برای مواجه شدن با این چالشه. شاید اون اوایلش که داری این کارا رو میکنی خیلی مسخره به نظر بیاد، ولی واقعیتش اینه که تو داری مغزتو از اول انگار سیم کشی میکنی. تو اینجا انگار داری به مغزت از اول یاد میدی که این نشونه خطر برای فرار کردن نیست، نه، این یه نوع آمادگی برای اقدام کردن. اتفاقا من آماده میشم برای اینکه با شرایط جدیدی مواجه بشم. یه مثال برات بزنم که برای خودت هم خیلی ملموس باشه. فکر کن تو ترافیک گیر کردی، یه قرار کاری مهمم داری و بدجوری استرس گرفتی. واکنش قدیمیت چیه؟ میگی اه لعنتی گند بزنم به این ترافیک، بازم من گیر کردم وسط این ترافیک تو یه همچین روز مهمی. مش میزنی به فرمون، بوق و فوش رو میکشی به ملت، راه حلی هم نداری برای اینکه از اون شرایط بیای بیرون. کل بدنت هم از اون فشاری که داری به خودت میاری منقبض شده. واکنش جدیدت چی میتونه باشه؟ با خودت میگی قلبم داره تند میزنه چون یکم استرس دارم. چرا؟ چون این قراره برام مهم بوده. این یعنی بدنم داره آماده میشه برای این وضعیت. حالا که تو ترافیک گیر کردم و نمیتونم یه راه حل آنی براش پیدا کنم، بهترین کار اینه که تلفنمو بردارم، گوشیو بردارم، زنگ بزنم به اون بابایی که باهاش قرار دارم، بگم آقا من قراره یکم دیر برسم، تو ترافیک گیر کردم، بابتش عذرخواهی هم بکنی. حالا از اینجا به بعد تو دیگه یه زمانی داری قراره تو اون ترافیک وقت بگذرونی دیگه. میشینی تمرکز میکنی، به این فکر میکنی که چه چیزای مهمی رو باید تو جلسه بگیشون، مرورشون میکنی و با خودت یادآوری میکنی که اونا رو فراموشت نشه. یا به این فکر میکنی که برم همین الان یه پادکستی رو سرچ کنم، بشینم تو این تایم ترافیکم به اون پادکست گوش بدم. میبینی موقعیت همون موقعیته، فرقش فقط اینه که تو نگاهتو به ماجرا، به این استرس عوض کردی. راه حل دوم میگه از غار تنهاییت بیا بیرون و با بقیه ارتباط بگیر. آقا جون استرس اصلا ما رو ساخته برای ارتباط برقرار کردن. اگه دیدی یه جایی اون استرسه افتاده به جونت، داره مچتو میخوابونه، یه کار بکن، فقط دقیقاً برخلاف غریزت عمل کن. غریزت بهت میگه فرار کن، برو یه جای قایم شو، پناه بگیر یه جایی. تو دقیقاً بیا کار خلاف اونو بکن، برو دنبال دوست
دوستات بگرد، برو دنبال عزیزات بگرد، برو بهشون یه تلفن بزن. همین که یه تلفن بزنی به دوستت، بهش بگی امروز روز خوبی ندارم، داره به استرس برام میگذره، کلی از اون فشار و تنش استرس کم میکنه برات. همون تماسه باعث میشه اکسیتوسین، هورمون اکسیتوسین توی مغزت ترشح بشه و حس خیلی بهتری بگیری. فشار استرس خیلی خیلی توی تو میاد پایین. یا حتی بهتر از اون، برو به بقیه کمک کن. مثلا میبینی همکارت مثل خودت حال خوبی نداره، یه چایی بریز، 2 تا قند بذار کنار نعلبکیش، ببر بده بهش. این حس بهتری هم به خودت میده، هم به اون دوستت که حال بدی داره. یا تلفنتو دوباره بردار، زنگ بزن به مادرت، زنگ بزن به مادر، پیشنهاد کمک بده، بهش بگو مامان کمک نمیخواد، چیزی نباید بخری، چیزی نباید تو خونه جابجا شه، بیام کمکت. تعارفه ها، ولی همین حال تو رو عوض میکنه. وقتی ما میایم رو کمک کردن به دیگران تمرکز میکنیم، ذهنمون، مغزمون از حالت مراقبت از خودمون میره رو حالت مراقبت از دیگران. همین کار به شدت بهمون قدرت و کنترل میده و سطح استرس و تنش رو توی ما میاره پایین. پس یادت باشه راه حل کم کردن استرس فقط توی خودت نیست، اون یه جایی بین تو و آدمای دیگه قایم شده. راه حل سوم میگه بیا از استرس به عنوان قطب نما استفاده کن. حالا این یعنی چی؟ یه لحظه بیا با خودت فکر کن ما برای چه جور چیزایی استرس میگیریم. واسه چیزای بی اهمیت احیانا؟ بعید میدونم، فکر نمی‌کنم اینطور باشه. اتفاقا ما برای چیزای مهم زندگیمونه که استرس میگیریم. استرس و معنا دو روی یه سکن. تو نمیتونی یه زندگی معناداری داشته باشی بدون اینکه هیچ استرسی رو تحمل کنی. اینکه برای آینده شغلیت استرس داری یعنی موفقیت و پیشرفت برات با ارزشه. اینکه برای سلامتی خانواده‌ات استرس داری یعنی عشق و خانواده است که برات با ارزشه. اینکه از صحبت کردن جلوی بقیه استرس میگیری یعنی اینکه تاثیرگذاری و به اشتراک گذاشتن ایده‌اته که برات مهمه. پس از این به بعد وقتی استرس اومد سراغت، به جای اینکه فقط چیزای بدش رو بگیری، شروع به تحمل کردنش بکنی، ازش استفاده کن برای اینکه خودتو بهتر بشناسی. این که من روی موضوع خاصی استرس دارم در واقع داره بهم یادآوری میکنه که چه چیزایی توی این زندگی برای من مهمه، چه چیزایی برام معنا داره. وقتی تو رابطت با اون استرس عوض شه، دیگه تو حکم قربانی اونو نداری، تو از اون به عنوان یه قطب نما استفاده میکنی تا با ارزش ترین چیزای زندگی تو باهاش پیدا کنی. همین کار به اون حس بدت معنا و مفهوم میده. پس باور ما به این که استرس مضره اونو تبدیل میکنه به دشمنمون و جواب بیولوژیکمون به اون استرس در واقع حکم شجاعت رو داره، نه حکم ترس. استرس یه سلاح مخفی به اسم اکسیتوسین داره که ما رو هول میده به سمت رابطه با دیگران و حالا ما دیگه به اون به چشم ابزاری نگاه میکنیم که میتونه راهنمای ما باشه برای پیدا کردن معنی زندگی، برای پیدا کردن مهمترین چیزای زندگی. تیک تاک، یه تیکه سبز کنار هدفات، دنبالش کن.